امشب زیبا شیرازی خواننده و ترانه‌سرای نوآور ایرانی مهمان شباهنگه. چهره‌ای که سالهاست در عرصه موسیقی فعاله و طرفداران خاص خودش رو داره. هنردوستانی که شیفته اشعار و ترانه‌های عاشقانه او هستن و همیشه در کنار خواننده محبوبشون بودن. مرد من آخرین آلبوم زیبا شیرازی است که چند ماهی منتشر شده و برنامه‌های آواز و قصه او هم همچنان با موفقیت ادامه داره. به شهر لس آنجلس میریم تا گفتگوی خودمون رو آغاز کنیم. خانم زیبا شیرازی، به شما سلام میکنم و درود میفرستم. سپاسگزارم از اینکه با ما همراه هستیم. سلام بر شما، خوشحالم که با هم دوباره گپی داریم و خوشحالم که در خونه تک تک بینندگان برنامه شما هستم. خانم شیرازی، شما چندی پیش کنسرت موفقی رو در شهر ونکوور به روی صحنه بردید که با استقبال فراوانی هم از سوی هنردوستان همراه بود. سپاسگزار میشم کمی درباره جزئیات این برنامه توضیح بدین. با کمال میل. من در واقع 3 هفته یک برنامه قصه و آواز در ادمونتون کانادا داشتم، یک برنامه کنسرت جاز در مونتریال کانادا داشتم و از طریق فیسبوک با فرناز اوحدی آشنا شده بودم. فرناز اوحدی فلامینکو، سبک فلامینکو میخونه ولی با اشعار ایرانی و طی این آشنایی فیسبوکی که با هم داشتیم و همطور کارهای همدیگر رو شیر میکردیم، فرناز از من پرسید که شما دارین سفر میکنین به کانادا، به ونکوور نمیاین؟ گفتم حقیقتش برای دیدار دارم میام به ونکوور، اگر تو برنامه داری با هم من میام برنامه تو رو تماشا میکنم. گفت من برنامه ندارم ولی شما اگه دوست داشته باشین میتونیم با هم برنامه بذاریم. و باید بگم به همین سادگی ما در عرض 10 روز تونستیم برنامه قصه و آواز رو به همت بسیار زیاده، واقعا باید بگم فرناز اوحدی و گروه مشرق قصه و آواز رو در ونکوور به روی صحنه بردیم، با استقبال خیلی خوبی روبرو شد. خودم فکر میکنم یکی از زیباترین اجراهای قصه و آواز بود، یا به قول دکتر الهی داستان آواز رو برای این کار انتخاب کردن. و کاری که کردیم بین کارهای قصه گویی من رقص فلامینکو رو آوردیم و آواز فلامینکو رو آوردیم، یعنی اشعار من بود که استفاده کرده بودم ولی فرناز اونها رو به سبک فلامینکو میخوند. و قسمت اول یک داستانگویی داشتیم که با 2 رقص فلامینکو در واقع همراه بود. رقصنده اول آزاده بود که یک مخلوطی از رقص ایرانی و فلامینکو می‌رقصید و در زمانی بود که این زنی که سفر کرده و مهاجرت کرده خیلی خسته است و خیلی ناتوانه. در قسمت آخر قصه که این زن تواناتر میشد و به توانایی‌های خودش پی برده بود و به هر حال به مهاجرت و داستان مهاجرتش پی برده بود، آندریا اومد وسط و رقصید باز با آواز فرناز اوحدی که رقص از نشان دهنده حرکات قوی تر فلامینکو بود. امیدوارم که در آینده نزدیک بتونیم فیلم های از این برنامه رو نشون بدیم، ولی اجرای بسیار خوبی بود. امیدوارم که بیشتر بتونیم این کارها رو با هم انجام بدیم. وقتی من تصاویر همه برنامه‌ای که شما درباره جزئیاتش صحبت کردین تماشا می‌کردم، خب مشخص بود نوازندگانی در کنار شما هستن، رقصنده روی صحنه هست. خیلی کنجکاوم بدونم هماهنگی‌های لازم برای تهیه جزئیات کار چگونه صورت گرفت و برای خود شما چگونه تجربه‌ای بود که در قالب سبک فلامنکو چنین برنامه‌ای رو روی صحنه ببرین؟ اولا باید بگم تمام کارهایی رو که دیدید رو فرناز اوحدی کرد. یعنی فرناز کاری رو که انجام داد برای گروه مشرق داستانها رو ترجمه کرد، داستان رو ترجمه کرد. داستان هویت گم شده بود، Lost Identity، و داستان رو به روی پرده انداخت. غیر از اون با موزیسین هایی که خودش کار میکنه صحبت کرد و اتفاقاتی که در واقع در این داستان میفته رو به اونا گفت و اینکه با چه ریتمی این کار را انجام بدن بهتره و با چه موزیکی بیان تو بهتره. رقص ها رو انتخاب کردن همه با هم و چون همطور که میبینید بقیه نوازنده ها و بقیه گروه ارکستر
هیچ کدام ایرانی نیستند، فقط من، فرناز اوحدی و دوست دیگر آزاده رقصنده ایرانی بودیم. ولی یکی از زیباترین اجراهایی که من از شعر خودم با تو دوباره زن شدم، در واقع در همین عکس میبینید که ملیندا با چنگ من را همراهی میکرد، با نواختن چنگ، و آندریا انقدر این رو زیبا رقصید که من فکر میکنم زیباترین اجرایی بود که خودم از خودم دیدم و بسیار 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 تجربه خوبی بود. فکر میکنید در آینده چنین کنسرت‌هایی رو در شهرهای دیگه هم اجرا بکنید و به صورت کلی کنسرت‌های بیشتری رو میذارید؟ چون خیلی‌ها میپرسن چرا شما به شهرهایی که اونا هستن نمیرید یا کنسرت‌های دیگری رو خارج از لس آنجلس برگزار نمی‌کنید؟ این کار واقعا خیلی فی‌البداهه اتفاق افتاد و به قول فرناز وقتی من اونجا رسیدم به من گفت زیبا جون، ما مگین که بلیتمون ببره تا بتونیم که دوباره این کار رو جای دیگه ادامه بدیم. میدونید گروه فرنازینا یک گروه 5 نفره هست. به همراه خود من به هر حال 6 نفر رو حرکت دادن کار آسانی نیست، مگر اینکه یک پشتوانه مالی پشت این کار باشه. امیدوارم که یک گروه فرهنگی باشه که چنین پشتوانه مالی رو فراهم بکنه تا بشه باهاش سفر کرد، برای اینکه کار بسیار بسیار زیباست واقعا. من معمولا جاهایی میرم که از من دعوت میکنن، حقیقتش رو بخواید. حالا این کار پیش آمد که با فرناز ما تونستیم واقعا 10 روزه این کار رو انجام بدیم و همه چیش به خوبی پیش رفت، ولی همطور که میدونید کار آسونی نیست. من برنامه هایی که در لس آنجلس میذارم رو خودم میذارم، برنامه های برکلی، برنامه قصه و آواز رو خودم میذارم، ولی واقعا به شهرهای دیگه که سفر میکنم همیشه یک سازمان فرهنگی پشت این کار بوده و یک حمایتی بوده که تونستن این کار رو انجام بدیم. واقعا چند ماهیه که آخرین آلبوم شما منتشر شده، چه بازتابی داشته؟ استقبال طرفدارانتون از این اثر چگونه بوده؟ خوشحالم که این کار رو کردم. استقبال خوب بوده، واقعا گله‌مند نیستم، ولی خیلی خوشحالم که این آلبوم رو به صورت لایو ضبط کردم و در واقع با کمک علاقه‌مندانم، همطور که میدونید برنامه ویژه خود شما داشتید، این کار را انجام دادم. ولی حقیقتا اگر که بخوام که کاری رو به استودیو ببرم و با اون مخارج بالایی که قبلا انجام میدادم انجام بدم، کار رو غیر ممکن میبینم، چون متاسفانه کپی خیلی زیاد هست و این اینترنت از اون طرف که ما رو به هم نزدیکتر میکنه، متاسفانه دیگه کارها به راحتی میتونه پخش بشه بین مردم. اینه که در حال حاضر هیچ فکری برای آلبوم آینده ندارم مگر اینکه اتفاقی بیفته. شما اشاره کردید به ضبط زنده. خیلی دوست دارم بدونم برای شما به عنوان خواننده یا آرتیست تولید کننده چه ویژگی داره؟ یعنی همون تجربه اجرای زنده و به هر حال مراحل تنظیمی که در نهایت کار رو به گوش شنونده میرسونه. خب میدونین ضبط زنده یک مقدار شما رو با ایکاش های بیشتری همراه میکنه. اینه که ای کاش اینجاشو اینطور کردم، ای کاش میشد این کار کرد، ولی به هر حال انرژی جمعیت رو که شما در ضبط زنده دارید طبیعتاً در استودیو ندارید، ولی اون کار بدون عیبی رو که شما از استودیو میتونید در بیارید طبیعتاً از ضبط زنده نمیتونید در بیارید. میگم ای کاش های بسیاری همیشه به همراهش میاد، ولی بسیار خوشحالم که این کار رو کردم. با هم که صحبت میکردیم اشاره کردید که برنامه‌های قصه و آواز با موفقیت داره به کار خودش ادامه میده. آیا فکر میکنید در ابتدا این همه سال و این همه ماه این برنامه‌ها رو به روی صحنه ببریم، به نظر خودتون رمز موفقیتش چیه؟ پشتکار و پشتکار و پشتکار. من بسیار بسیار برای برنامه داستان آواز کار میکنم. من برای هر یک قصه‌ای که روی صحنه میبرم نزدیک 45 تا 50 ساعت کار میکنم. خوشحالم که راجع به این مسئله صحبت کردید. دوست دارم در واقع مژده‌ای رو بدم به ایرانی هایی که فرزندانشون غیر
فارسی صحبت میکنن و به زبان انگلیسی صحبت میکنن. با دختر جوانی آشنا شدم، زهرا نوربخش. شاید آشنایی داشته باشید، استندآپ کمدین هست و در خیلی از فستیوال های غیر ایرانی امریکا زهرا داستان همه all atheists are Muslim، همه کسانی که خدا رو نمیپرستند مسلمان هستند رو شهر به شهر و در تمام شهرهای آمریکا در واقع به صورت تور حرکت میکنه. در یک اجرایی که در برکلی داشتم در ماه پیش با زهرا نوربخش آشنا شدم و زهرا که میومد به لس آنجلس من رو دعوت کرد به برنامهش. خیلی خوشحالم که در واقع از برنامه شما اعلام کنم که من و زهرا قرار هست که یک کار مشترک با هم انجام بدیم، یک کاری که به نظر هر دوی ما سالها بود جاش خالی بود و این نشون دادن این فاصله بین دو نسل من به عنوان مادر، نسل زهرا به عنوان بچه، نسلی که ما به عنوان اولین نسلی بودیم که مهاجرت کردیم و هنوز خودمون در این مهاجرت جا نیفتاده میخواستیم بچه هامون رو تربیت بکنیم، بچه هایی که در خونه فارسی صحبت میکردن و ما میخواستیم اینها رو با فرهنگ فارسی آشنا بکنیم ولی در خارج از خونه به زبان انگلیسی و در فرهنگ غرب بزرگ میشدن. کاری که من و زهرا قرار هست انجام بدیم این اتفاقات فرهنگی رو که بین این دو نسل میفته رو میخوایم ببریم به روی صحنه. کار هنوز کمدی خواهد بود و هنوز اون طنز تلخ رو توش داره، اون تلخی که به هر حال همه ما از اول مهاجرت باهاش برخورد کردیم و کم کم به خودمون آمدیم و جا افتادیم در این فرهنگ غرب با اون کوله باری که از شرق آورده بودیم. این برنامه‌ای که شما به این صورت روی صحنه میبرید خب فکر میکنم در گذشته به این شکل اجرا نشده، یه کار تازه و نوعی هست. واکنش تماشاگر ایرانی به چنین برنامه‌ای چیه و چطور استقبال میکنن؟ چگونه باشون رابطه برقرار میکنه در حین اجرای برنامه؟ حقیقتا این کار رو برای اولین بار در واقع سالن تئاتر رو گرفتیم برای اکتبر 12 و در برکلی برای دسامبر 3. هنوز کار رو به صحنه نبردیم ولی این رو میتونم به شما بگم که هر وقت من این اجرای داستان آواز رو داشتم در شهرهای مختلف، بسیار کسانی که همسن خودم بودن، پدر مادرها میگفتن که ای کاش این برنامه ها رو به انگلیسی اجرا بکنین تا بچه های ما بدونن که چه به سر ما اومده، بچه های ما بدونن که ما از کجا اومدیم. اینی که همیشه در فکرم بود، حقیقتش 1 سالی است در فکرم هست و خیلی به دنبال جوانهایی بودم که حاضر بشن قصه هاشون رو شریک بشن و منتها در یک سنی باشن که میدونین اون دوران تینیجری رو گذروندن، حالا با همه مسائل به قول معروف اوکی هستن، حالا خوبه که همه چی رو در میون بذارن، حالا راحت هستن که در موردش صحبت بکنن. و با آشنا شدن با زهرا، چون زهرا هم بسیار از این تجربیات داشت، با مادر خودش، دیدن خواهر خودش، میدونین فکر کردیم که بهترین موقع است. اینی که خیلی خوشحالم اگه اجازه بدید از همین برنامه شما اعلام بکنم که در به در و خانه به خانه به دنبال مادرانی هستم که دوست داشته باشن داستانها و مشکلات و درگیری هایی که با بچه های تینیجرشون داشته باشن رو با ما در میون بذارن. حتما ما هم وقتی که اون برنامه به روی صحنه رفت و اجرا شد گزارش رو ازش تهیه میکنیم. ما به پایان گفتگو و برنامه خودمون در تلویزیون نزدیک میشیم. من از شرکت شما در برنامه شب آهنگ سپاسگزارم و براتون آرزو موفقیت میکنم در ادامه برنامه هایی که در پیش دارید. مرسی و به امید دیدار. دوستان عزیز، ما بعد از اینکه برنامه تموم شد گفتگوی خودمون رو با خانم زیبا شیرازی در صفحه فیسبوک شب آهنگ ادامه میدیم. اونجا من فقط سوالایی که شما برام فرستادید با خانم شیرازی مطرح میکنم. سری به صفحه ما در فیسبوک بزنید. بیننده های تلویزیونی روز و شبتون بخیر.
بخش دوم گفتگوی خودمون رو با خانم زیبا شیرازی شروع میکنیم. در این قسمت من فقط سوالا و پرسش هایی که از طرف بیننده های شب آهنگ و طرفدارای خانم زیبا شیرازی به دست ما رسیده مطرح میکنم و این قسمت به صورت جداگانه در صفحه فیسبوک شب آهنگ پست میشه. خانم شیرازی، از شما تشکر میکنم که پذیرفتید دقایق بیشتری با ما باشید تا به پرسش های بیننده ها بپردازیم. با کمال میل، مرسی. ما سوالای خیلی زیادی دریافت کردیم. من سعی کردم اونایی که بیشتر جنبه مشترک و عمومی داره انتخاب کنم که امیدوارم در این زمان اندک بتونیم به تعداد زیادی از اونها بپردازیم. یکی از دوستان پرسیده خیلی ها معتقدن خانم شیرازی خواننده فمینیسته. آیا این برداشت و تعریف صحیحه؟ تعریف ایشون از فمینیسم چیه؟ تعریف به جای اینکه تعریف من از فمینیست باشه، بذاریم بریم سر تعریف اصلی فمینیست. تعریف اصلی فمینیست این هست: برابری زن و مرد هست و برابری حق و حقوق زن و مرد هست. اینه که من از همینجا امیدوارم که تمام مردمان دنیا فمینیست باشن. اینی که میدونید وقتی به این صورت مستقیم میپرسن که آیا شما فمینیستید، یعنی فمینیستی رو به صورت یک ضد مردی میبینن. اینی که من ضد مردم، خیر. من دوستان بسیار خوبی دارم و به قول خانم سیمین بهبهانی یادم هست در یک جایی میگفتن من از مژه چشمم بد دیدم که از مرد ندیدم. این نیست که نه، من گناه چیزی رو به گردن مردها نمیندازم و اگر منظور از فمینیستی ضد مردی هست، خیر. دوست دیگری پرسیدن صحبت از عشق و احساس و روابط عاشقانه در فرهنگ ما کمی ثقیل و به سختی پذیرفته میشه. برای خانم شیرازی چگونه تجربه‌ایه که آزادانه در اشعارشون در رابطه با این مسائل صحبت میکنن؟ آیا تا حالا هیچ مشکل خاصی براشون پیش نیامده؟ نه، مشکلی نداشتم. میدونید من فکر میکنم که همه ما باید از یک جای شروع بکنیم. اینکه فرهنگ ما چیزی رو گفته الزاماً در این دلیل نیست که اون فرهنگ چیز درستی رو به ما دیکته کرده. ما وقت اون رسیده که آنچه رو که درست نبوده رو کنار بزنیم و آنچه رو که درست هست رو به پیش بیاریم. اینه که نه، من تا به حال باهاش نه تنها مشکلی نداشتم، همیشه مورد تشویق قرار گرفتم از اینکه چقدر خوبه که آدم بتونه احساساتش رو اینطور راحت بیان بکنه. پرسیدن که چرا شما در اروپا کنسرت نمیذاری؟ در اروپا هم ایرانیان فرهنگ دوست خیلی زیادن و مطمئن باشید که استقبال خوبی از کنسرت‌های شما میکنن. من همطور که بارها و بارها گفتم، واقعا امیدوارم که یک سازمان فرهنگی از من دعوت بکنه. میدونید این کارها رو کردن کاری نیست که من خودم از اینجا بخوام که قدمی براش بردارم و انجام بدم. من با میوزیشنی که کار میکنم، دکتر هوزه میگل یامال پیانیست من هست که باش کار میکنم، خودش تدریس میکنه. به هر حال برای اینکه این سفر رو بخواد انجام بده، سفر مستلزم هزینه است، حرکت من مستلزم هزینه است و من متاسفانه در شرایطی نیستم که فقط به خاطر دل خودم بتونم مخارجی رو متقبل بشم و حرکت بکنم. اینه که امیدوارم که یک سازمان فرهنگی از من دعوت بکنه و مطمئن هستم که بله، بسیار استقبال زیادی خواهد شد، برای اینکه ایمیل های بسیار زیادی دریافت میکنم. ولی خب تا این ایمیل ها به یک سازمانی برسه که بخواد از من دعوت بکنه، من سخت در انتظارم. دوست دیگری پرسیدن خانم شیرازی رو خیلی دوست دارم و تمام آثارشون رو گوش کردم، ولی اطلاعات زیادی درباره زندگی شخصیشون ندارم. شاید هم آدم پرایوتی باشن، ازدواج کردن، بچه دارن. این معشوق که همش ازش صحبت میکنن چه کسی است؟ ازدواج کردم، جدا شدم، یک دختر دارم و این معشوق واقعا، البته من 20 سال هست، بیشتر از 20 سال هست که این کار رو میکنم. گاهی خودم میگم که اگر که من تمام این رابطه ها رو میخواستم که تجربه بکنم، دیگه 100 سالی از عمرم گذشته بود. اشعاری که میشنوید واقعا بسیاریش تنها از تجربه خود من نیست، از نتیجه گپوگوهایی است که من میشنوم، نتیجه برداشت‌های اجتماعی است که من میکنم. ولی
در حال حاضر سالیان سال هست که خودم در یک رابطه هستم و بسیار این رابطه رو دوست دارم. پرسیدن که چرا با هیچ هنرمند دیگری همکاری مشترک ندارید، مثلا ترانه‌های دو صدایی اجرا کنید یا آلبوم داشته باشید و کنسرت مشترک. حالا یه نمونهش رو البته شما توضیح دادید، برنامه‌ای که در ونکوور بوده ولی به صورت کلی اینو مطرح کردن. ببینین این که واقعا من دوباره باید همون حرف قبلی رو تکرار بکنم، این که یک کنسرتی اتفاق میفته این نیست که دو خواننده با هم تصمیم میگیرن که برن یک کنسرتی رو بذارن. داریم ما خوشبختانه خواننده هایی که آنقدر موفق هستن و آنقدر از یک به هر حال امکانات مالی برخوردار هستن که میتونن همچی کاری بکنن و این کارها رو میکنن. ولی اتفاقا من و خانم شکیلا یک بار با هم کنسرت داشتیم در هیوستن تگزاس به دعوت سازمان فرهنگی که در هیوستن تگزاس بود. بسیار هم کنسرت خوبی بود. هر دوی ما به همون خیلی خوش گذشت، در واقع هم به من و هم خانم شکیلا، و هر دو در واقع من یادم هست از همون فرودگاه که سوار ماشین شدیم و به طرف شهر می اومدیم هر دو فکر کردیم چه کار خوبی که ما دوتا رو با هم دعوت کردن. اینه که این کارا همش خوبه ولی چیزی نیست که من به عنوان شخصه بتونم اون قدرت رو داشته باشم که پا پیش بذارم و قدم بردارم که به تنهایی یک همچی کاری بکنم. گفتن که در ایران زنان و دختران خوش‌صدا و با استعداد زیادی هستن که اجازه کار ندارن و حکومت مانع اجرای اونها میشه. نظر خانم شیرازی چیه؟ تأسف، چه چیزی غیر از تأسف. نیمی از انرژی متاسفانه اون مملکت داره فقط به خاطر زن بودن ازش استفاده نمیشه. بدا به حال اون تصمیم گیرنده ها. ولی من سخت دلم روشنه که عوض خواهد شد همه چی. چنان نماند و چنین نیز هم نخواهد ماند. گفتن که اگر در شرایط کنونی به شما اجازه کنسرت در ایران بدن آیا به اون کشور سفر میکنید؟ مثلا کنسرتی که فقط تماشاگرانش خانم ها باشن و وزارت ارشاد هم مجوز بده. حقیقتش رو بخوای بسیار دوست دارم ولی نمیتونم بگم که ترس از رفتن ندارم. از آنچه که میشنوم و آنچه که میبینم که یک خبرنگار میره برای تهیه خبر و 1.5 سال طول میکشه تا برگرده. اینه که یک خواننده بره، خواننده‌ای که همیشه از احساسات زنانه صحبت کرده و از حرفهای زنانه صحبت کرده، من نمیدونم که چقدر میشه به اون قول تکیه کرد و چقدر میشه اون قدم رو برداشت. ولی سخت در انتظارم. امیدوارم که این اتفاق بیفته و امیدوارم که با ایران، در واقع با جمعیت ایرانی در ایران در تماس باشم. دوست دیگری گفتم معروفه که شهر لس آنجلس به قول ایشون مرکز بزن و بکوب و موسیقی 6 و 8. چرا خانم شیرازی در یک شهر فرهنگی یا هنری زندگی نمی‌کنن مثل پاریس، لندن، نیویورک و حتی سان فرانسیسکو؟ مطمئنم که به کارهای هنری ایشون کمک بیشتری میشه. من خیلی خوشحالم از اینکه در این شهر زندگی میکنم و حقیقتش رو بخواین من فکر میکنم که ما مهم نیست که در چه شهری زندگی بکنیم و اون شهر به چی معروف هست. من در همین لس آنجلس به بهترین تئاترها میرم، به بهترین کنسرت ها میرم، از بهترین امکانات شهری برخوردار هستم و فکر نمی کنم که مهم این باشه که ما از کجا داریم کار رو انجام میدیم. ولی فکر می کنم هنوز هم باید بگم که بهترین کنسرت های من و شلوغ ترین کنسرت های من در لس آنجلس انجام میشه و من از این جمعیتی که درش زندگی می کنم بسیار خرسندم و بسیار خوشحالم. دوست دیگری گفتم من پدر 2 دختر جوان هستم، به شخصه مشکلی با ترانه‌های خانم شیرازی ندارم و خیلی هم ایشون رو دوست دارم، ولی فکر میکنم برخی از آهنگاشون برای 2 دختر جوان من شاید در حال حاضر جنبه بدآموزی داشته باشه. ممکنه در سالهای آینده راحت بتونن گوش کنن و مشکلی هم نباشه. نظر خانم شیرازی چیه؟ اولا که به هر حال آنچه هست که ایشون فکر میکنن، ولی من فکر میکنم که
ما خوبه که به بچه هامون خودمون به عنوان یک نمونه زندگی بکنیم، غیر از این که بخوایم که جلو بچه هامون رو از کاری بگیریم که بگیم راجع به چی صحبت بکنن، راجع به چی صحبت نکنن، چه کاری رو انجام بدن و چه کاری رو انجام ندن. من امیدوارم که ما خودمون به عنوان یک نمونه زنده حرکات درست رو جلوشون انجام بدیم و میبینیم که بچه های ما هم همون حرکات درست رو انجام میدن. خانم شیرازی، در پایان گفتگو اگر مطلبی هست که میخواین بهش اشاره کنید یا پیامی برای طرفدارا و بیننده‌های ما، خوشحال میشیم که بشنویم. خوشحالم که در کنار شما بودم و واقعا امید و آرزوی من هست که یک روزی تو چشم تک تک شماها از روی صحنه نگاه کنم و بخونم و به امید اون روز هنوز خواهم ماند. با سپاس فراوان از اینکه با ما همراه بودید. براتون آرزوی موفقیت میکنم در ادامه برنامه‌هایی که در پیش دارید. مرسی، به امید دیدار. با سپاس.